بسم الله الرحمن الرحیم. ابوطالب عموی پیغمبر بیمار بود و در بستر افتاده بود. جمعیت مشرکان قریش گفتن از فرصت استفاده کنیم، به عیادت ابوطالب برویم و از او خواهش کنیم فرزند برادرش محمد را دعوت کند با ما به نحوی مصالحه کنند. آمدند و خدمت ابوطالب رسیدند، گفتند خواهش میکنیم بفرست سراغ فرزند برادرت بیاد اینجا و با ما صلح و صفایی برقرار کند، نه ما او را آزار بدیم نه او نسبت به ما متعرض بشه. ابوطالب خواهش اونها را پذیرفت و فرستاد دنبال پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. رسول خدا آمدند. ابوطالب عرض کرد که اینها بزرگان قریشند، آمدند و میگن که با تو ترتیبی بدیم که در صلح و صفا زندگی کنیم، چی از اونها میخواهی؟ پیغمبر اکرم جمله کوتاهی فرمود یا عمو جان ابوطالب، کلمتون واحدتون یؤتونیها یملکون بها العرب و یدین لهم بها العجم. اینا یه جمله با من موافقت بکنند، من قول میدم در سایه این یک جمله تمام قبایل عرب اطراف اونها رو بگیرند و در معیت اونها باشند و تمام عجم هم دین و آیین اونها رو بپذیرند. ابوجهل در اون میان گفت که نعم و ابیک عشر کلمات، یک کلمه منظور یه جمله است، یه جمله که سهله، ما 10 جمله حاضریم موافقت با تو کنیم، بگو زودتر اون یه جمله. فرمود تقولون لا اله الا الله و تخلعون الانداد من دونه، بگید خداوند یگانه است و غیر خدا رو کنار بگذارید. جمعیت نگاه به هم کردن، تمام دعوای ما در همینه، ما میخوام بت‌هامون نگه بداریم، میگه تمام بت‌ها رو دور بریزید و بیایید در سایه کلمه توحید لا اله الا الله. نگاه به هم کردند و بلند شدند و رفتند. من میخوام عرض کنم عزیزان، بینندگان عزیز، الان هم پیغمبر همون ندا رو داره میده، میگه مسلمان ها تقولون لا اله الا الله و تخلعون الانداد من دونه، اختلافات کنار بذارید، همه زیر پرچم توحید متحد بشید، قبله شما یکیست، پیغمبرتون یکی، قرآنتون یکی و برنامه هاتون غالبا یکیست، بیایید دست به دست هم بدهید و متحد و متفق بشید. مع الاسف عده‌ای آمدن امروز نغمه اختلاف رو سر دادن و مسلمانان به جان هم انداختن، چه کشت و کشتارهایی، چه قتلهایی، چه ریختن خون بیگناهان، درست بر ضد آنچه پیغمبر میگفت. ما همه موحدیم، همه ما میگیم لا مؤثر فی الوجود الا الله، ما شیعه ها عقیدمون اینه، مؤثر در عالم هستی خداست، اما در این حال قرآن میگه پیغمبر اکرم شفاعت در درگاه خدا میکنه، شفیعان دیگری هستند که در درگاه خدا شفاعت میکنن، به وسیله اونها از خدا بخواهید، به اذن الله همه چیز عملی میشود. حرف یکدیگر رو تحریف میکنیم، وصله شرک به هم میچسبونیم و با هم دعوا میکنیم
دیگه اون چیزی که پیغمبر گفت برامون حاصل نمی شود. فرمود یملکون بهل عرب و یدین لکم بهل عجم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.